یه صبحونه اشتباه میتونه تا 10 کیلو چاقت بکنه. تا این ویدیو رو کامل ندیدی دیگه صبحونه نخور. میخوام بهترین صبحونه برای لاغری رو انتخاب بکنیم. شروع میکنیم با شرکت کننده اول. سلام به همه، من نون و پنیرم، همیشه کنارم چای شیرین میریزم. غذای ساده ولی پر از شکرم، داش مشتی و خیلی چاکرم. پنیر دارم پر از کلسیومه. ایرانی‌ها منو میخورن برای یومیه. خب داورهای عزیز لطفا رأیتون رو بدید. آقای قاشقخانی اجراشو دوست نداشتم. باکتری‌های روده رو از بین میبره. کبد چرب میاره. ترش میکنم. سلام دوستان، منم حلوا شکری، شیرین و پر انرژی و غذای دلبری. هر لقمه نیرو و قوت میاره، به بدنت شادی و برکت میاره. ولی یادت باشه تعادل لازمه. زیادی من دردسر یه عالمه. قندش زیاده، حال نکردم. باعث التهاب میشه. یبوست میاره. اسیدم رو تنظیم میکنه. سلام به همه، منم نیمرو، غذای ساده ولی پر از نیرو. پروتئین دارم واسه عضله. لاغری با من میشه یه معجزه. با من شروع کن انرژی بگیری تا آخر روز هیچ وقت ضعف نگیری. حافظه‌مو قوی میکنه. نمیذاری کبد چرب بگیرم. دیواره روده رو تقویت میکنه. ریفلکس میکنم. سلام به همه، منم نخدا. غذای قدیمی، ساده و ناب. با من سیر میشی تا وقت نهار بدون هیچ حس گرسنگی یا فشار. هم دوست سلامتم، هم رفیق شکم. نخدا بستم، ساده و محکم. من به احترام تو بلند میشم. من چیزی نمیتونم بگم، فقط لذت بردم. به این میگن یه صبحونه شیطون بلا. شکار کردی تو با من. دوستان عزیز اول این پست رو لایک کنید و توی کپشن لیست کامل صبحونه‌های لاغر کننده رو ببینید.